با خانمی وارد رابطه شدی و بهش علاقه‌مندی، ولی رفتارهای زد و نقیضی ازش می‌بینی و احساس می‌کنی که یه چیزایی سر جاش نیست. البته این احساس شماست، از بس که جذب اولیه برات اوکی بوده، خوشت اومده ازش و یکی دو بار که باهاش رفتی بیرون اومدی، عاشق شدی، علاقه‌مند شدی، ولی الان با اینکه احساس می‌کنی که رفتاراش باب میلت نیست، بازم موندی و دودل هستی. ممکنه از اولم اینجوری نبوده باشه اون خانم و اونم شما رو دیده که محک زده باشه، خب، و حالا خوشش نیومده، حالا نمیخواد که باهاتون باشه، یا که نه، از اولش هم به قصد و غرض دیگه‌ای به شما نزدیک شده بوده. حالا دلیل این استارت رابطه از هر کجا بوده کاری بهش نداریم، اینو میذاریم کنار. من اومدم بهت رو راست بگم که اگر این نشانه هایی که تو این ویدیو میگم، مخصوصا نیمی از این نشانه ها رو که دارم میگم از اون خانم داری میبینی، ایشون شما رو دوست نداره، ایشون بهتون هیچ علاقه ای نداره. پس وقتتو صرف وابستگی بی خودی که داری نکن، رهاش کن و خودتو درگیر رابطه سمی و تاکسیک نکن لطفاً. با منم همراه باش و با دقت نشانه ها رو گوش بکن. توی موقعیت‌های حساس خیلی راحت ساب خوردن شما رو ترک میکنه. اصلا براش مهم نیست که الان موقعیت حساسه، شما ناراحتی یا خوشحالی، فرقی براش نمیکنه. ترک کردن شما توی موقعیت‌های حساس واقعا نشونه عدم تعهد و نشونه‌دهنده بی‌علاقگی به رابطه است. این رفتار میتونه احساس ناامنی و بی‌ارزشی رو توی شما برجسته بکنه. احساس ناامنی کنی، احساس کنی بی‌ارزشی. چون واقعا حمایت همدیگه خیلی مهمه توی رابطه و اینکه طرف نتونه توی موقعیت‌های حساس کنار شما باشه نشون دهنده عدم توانایی در حمایت هست و این واقعا غیر قابل قبوله و شما ازش خسته میشی و احساس بدی بهت دست میده. کسی که عاشقه توی نشانه‌هایش بهتون گفتم که توی تعاملات خیلی میاد تنوع به خرج میده، شوخ طبعی رو میاره وسط، خلاق میشه، خب، ولی اون وسط وقتی عشق وجود نداره، حس شوخ طبعی یا خلاقیت توی تعاملات از بین میره. یه جورای رابطه خشک و یک نواخته، اون هیجانه توش نیستش. دیگه این که خیلی میتونه آشکار از شما و به خصوص علاقه هاتون بیاد انتقاد بکنه. حمایت نه و انتقاد مداوم از شما و علاقه هاتون قشنگ نشونه از بی‌علاقگیه و حتی میتونیم بگیم که عدم احترام رو داره نسبت به شما و این رفتار هی بخواد تکرار بشه، این رفتار هم توی شما احساس ناامنی و عدم ارزش رو قطعا ایجاد میکنه و بعداً اذیتتون میکنه. پس این که خیلی راحت میتونه به علاقه های شما انتقاد بکنه و براش ارزش قائل نباشه، میتونه نشونه ای از عدم علاقه عاطفی باشه به شما و باید به این نکته هم توجه کنید. دیگه یه نشونه واضحه دیگه این که تلاش نمی‌کنه که شما رو خوشحال کنه یا تحت تاثیر قرارتون بده. خب، خبری از سورپرایز، اینکه بخواد کاری کنی که شما راضی باشی، شما لبخند به لبت بیاد، براش مهم نیست. و واقعا روابط سالم نیاز به تعهد و تلاش از هر دو طرف داره. یعنی کسی که تعهد داره و تلاش میکنه برای رابطه، یکی از پیش پا افتاده ترین کارهایی که میکنه همینه که دوست داره بر لب یارش لبخند بشینه. و وقتی همچین تلاشی نیست، همچین چیزی این وسط نیست، شما باید خورده تأمل داشته باشی و بهش فکر کنی و بدونی که همه چی سر جاش نیست. دیگه شما هیچ نشانه ای از برنامه ریزی برای آینده مشترک توی صحبتاش نمیبینی، توی رفتاراش نمیبینی. افرادی که به همدیگه علاقه دارن معمولا در مورد آینده صحبت میکنن و برنامه ریزی میکنن. یعنی رویاشون اینه که خودشونو با اون طرف توی آینده ببینن. پس وقتی حرفی ازش نمیزنه، حتی شما هم میگی میاد حرفو میپیچونه، پس دستت بیاد که ایشون اصلاً به اینکه آینده‌ای با شما داشته باشه فکر هم نمیکنه. حتی
اینکه شما موفق بشی یا مشکلی برات پیش اومده باشه به هیچ کدوم اهمیت نمیده. یعنی توی موفقیت هات هیچ تشویق و خوشحالی وجود نداره از سمت ایشون. توی مشکلاتت هم هیچ ناراحتی و ابراز همدردی وجود نداره. و نشانه‌های بارز این آدم اینه که از صحبت درباره احساساتش فرار میکنه. اگر کسی از بیان احساساتش فرار میکنه، بجز اون مواردی که قبلا هم فکر کنم در ویدیو در موردش صحبت کردم که خیلی ها هستن که نمیتونن احساساتشون رو بگن به خاطر تربیت خانوادگی که داشتن یا زبان عشقشون متفاوت است، با این دو دسته کاری ندارم. خب ولی در حالت عادی که به نظرم تشخیصش خیلی هم سخت نیست، اگر میبینی که کلام احساسی نمیگه، توی صحبتاش جملات احساسی دریافت نمی کنیم، کسیه که یا واقعا هیچ علاقه‌ای نداره یا خیلی شک داره به علاقه‌ای که داره و ترس از تعهد داره، یا هم مورد اول علاقه عمیقه وجود نداره. واقعا روابط سالم نیاز به ارتباط عمیق و صادقانه دارن و وقتی فرار میشه از این موضوعات، نشونه از عدم تمایل به پیشرفت توی رابطه است. یعنی طرف دوست نداره اون رابطه پیشرفت بکنه، عمیق‌تر بشه، دوست نداره بال و پر بده به اون رابطه، پس خیلی احساسات درش به خرج نمیده. برای شما وقت نمیذاره مگر از روی اجبار. اگر فقط وقتی برای شما وقت میذاره که مجبور باشه، این که فایده نداره. اون موقع که مجبور باشه هر کسی معمولا وقتی مجبور کاری رو بکنه انجام میده. خب پس وقتی که اینجوری میبینی برات وقت نمیذاره ولی اون موقع که اجبار هست درش، این قشنگ بی‌علاقگی عمیق رو داره نشون میده. هیچ کس نباید احساس کنه که از روی اجبار توی یک رابطه است. زمان گذاشتن برای کسی که دوستش داریم باید بر اساس عشق و علاقه باشه. زبان بدنش بسته است، از شما فاصله میگیره. زبان بدن قشنگ نشون دهنده احساسات و تمایلات ما هستش. اگر کسی به حالت بسته‌ای نشسته باشه یا از شما فاصله بگیره، این میتونه نشانه از بی‌علاقگی یا عدم راحتی باشه. روانشناسا میگن که زبان بدن نشون دهنده احساسات واقعی ما هستش. یکی از بارزترینش هم همین فاصله است. مثلا خیلی علاقه نداره که فاصله رو با شما کم بکنه، یعنی بیاد کنارتون بیسته، تماس فیزیکی داشته باشه، فاصله رو دور میکنه و سعی میکنه که کنار هم نباشین. زمان زیادی رو برای شناخت شما یا علاقه هاتون نمیذاره، نمیپرسه. یکی از ارکان اصلی روابط عاطفی موفق همین شناخت و درک متقابله. وقتی کسی هیچ علاقه‌ای نداره که این شناخت صورت بگیره، سوال پرسشی نداره، شما صحبت میکنی، یه دونه جمله میگی، 2 جمله در قبال نمیپرسه، نمیخواد که از شما چیزی بدونه، اینم میتونه نشونه این باشه که ایشون علاقه‌ای به شما نداره و میخواد فاصله بگیره. به دیگران بیشتر از شما توجه میکنه توی جمع. اگه توی جمع بیشتر به دیگران توجه میکنه، به شما رو نادیده میگیره، میتونه احساس تنهایی و بی‌اهمیتی رو توی شما ایجاد بکنه. وقتی کسی به شما توجه نمیکنه، واقعا در حالی که شما میخوای مرکز توجهش باشی، شما میخوای دیده بشی، شما میخوای دوست داری که توسط ایشون به دیگران معرفی بشی و این حالت افتخار رو در اون ببینی که دوست داره که شما رو در کنار خودش ببینه، ولی این صحنه رو نبینی و احساس کنی شما رو پنهان میکنه از دیگران، هیچ پوز و افتخاری براش نداره، دوست نداره که دیگران بدونن که شما باهاشی، این هم میتونه یه نشانه باشه. بلا استثنای اون مواردی که گفتم لحاظ خانوادگی مشکل دارن و دوست دارن مخفی کاری کنن، تو این نشانه‌های علاقه اینا رو گفتم. ولی در غیر این صورت، اگر این شرایط نبود، کسی که توی جنب شما توجه نمیکنه و توجهش بیشتر به دیگران هست، ایشون علاقه‌ای به شما نداره. دیگه به جای حمایت بیشتر انتقاد یا سرزنش میکنه شما رو. انتقاد بیمورد و سرزنش واقعا نشونه از بی‌علاقگیه. کسی که کسی رو دوست داره نمیتونه، دلش نمیاد که سرزنش بکنه و بیشتر در پی اینه که حمایت بکنه تا اینکه بخواد انتقاد بکنه. این رفتار خب هی ادامه پیدا بکنه، واقعا احساس ناامنی و بی‌ارزشی توی شما بیداد میکنه و بهتره که نشانه رو بشناسی و
قبل از اینکه آسیب جدی ببینی خودتو از اون رابطه بکشی بیرون. نسبت به احساسات و مشکلات شما واقعا بی‌تفاوت، هیچ توجهی نمی‌کنه، براش اصلا مهم نیست. و توی روانشناسی همدلی کردن یکی از ارکان روابط سالمه. یعنی یکی از ارکان اصلی که اون رابطه سالمه اینه که طرفین همدلی داشته باشن. بی‌تفاوتی به احساسات دیگران واقعا نشونه از عدم تعهد عاطفیه و باید جدی گرفته بشه. از معرفی شما به خانواده‌اش تفره میده. وقتی که شما معرفی میشی به خانواده طرف، این واقعا نشونه جدی بودن رابطه است، ولی به شرط اینکه اون اعتقادات سختگیرانه خانواده وجود نداشته باشه. یعنی باید توجه کنی که توی چه خانواده‌ای بزرگ شده، روابط باز، اوپنن به قولی و اینا. اگر اینجوری نیست و توی همه موارد آزاد هستن، میدونی که شرایطش هست که اگر بخواد شما رو به خانواده معرفی کنه ولی این کار رو نمی کنه، اینم نشون میده که با شما توی رابطه جدی نیست و خیلی به آینده با شما فکر نمی کنه که بخواد شما رو به خانوادهش معرفی کنه. موقعی که با شما داره صحبت میکنه تماس چشمیش خیلی کمه. بازم به استثنای کسایی که زبان بدن ضعیفی دارن اون رو بذارم کنار، واقعا تماس چشمی نشونه ارتباط و علاقه هستش. اگر کسی توی صحبت کردن با شما نگاهش رو برمیگردونه یا چشش جای دیگه است، این میتونه نشون دهنده بی‌علاقگی و عدم راحتی توی حضور شما باشه و توی روانشناسی تماس چشمی به عنوان نشانه از اعتماد و ارتباط نزدیک شناخته شده است. یکی از ارکان اصلی میتونه باشه در واقع. دیگه بیشتر وقت خودشو با دوستانش یا کار خودش میگذرونه تا با شما. واقعا اگه دائما با دوستانش توی کارش مشغوله ولی وقتی برای تو نمیذاره، این میتونه نشون دهنده اولویت هاش باشه دیگه. اولویتش اونان نه شما. البته این شرایط هم در نظر بگیرید که شاید واقعا طرف کار مهمی داره، واقعا نمیدونم قسط داره، نمیدونم مراقبت خانواده بر دوششه و باید وقت بیشتری برای کارش بذاره. اینا همه رو بذارین کنار. اگه به غیر از این شما دیدی خب به جایی که با شما تفریح بیاد، داره با اون اکیپ دوستانش تفریح میره، از شما تفریح میره، شما بهش پیشنهاد دادی بریم کافه، با شما نمیاد با دیگری میره، اینجا دیگه شما دستت بیاد دیگه. شما واقعا خودت کم کم احساس طرد شدگی رو احساس میکنیم و بهتره که رو راست باشی با خودت و این نشانه ها رو بر مبنای اینکه شاید این نباشه نذاری، خودتو گول نزنی. چون بعضی وقتا ما آدما اونقدر وابسته میشیم، فرو میریم تو اون عشق علاقه خودمون، عشق کور میکنه، نمیبینیم طرف داره چی کار میکنه. دیگه جزئیات زندگی شما رو فراموش میکنه، مخصوصا خانوما معمولا جزئیات رو فراموش نمیکنن و اگر فراموش کرد این جای سوال داره، بعد کنکاو بیشتری بشه. حالا این جزئیات میتونه علاقه های شما باشه، مشکلات شما باشه، تاریخ مهمی که برای شما وجود داشته باشه، هر چیزی. اگر اینا فراموش باشه میتونه بگیم که نشونه از سردی عاطفی یا عدم علاقه هستش. و روانشناسا دقیقاً میگن که توجه به جزئیات یکی از نشانه های عشق و علاقه است که ما خودمون میگیم، مخصوصا توی خانم‌ها خیلی بیشتره این توجه به جزئیات. بهانه‌های زیادی برای ندیدن یا صحبت نکردن با شما میاره. مثلا میگه امروز خیلی کار دارم یا احساس خوبی ندارم. این بهانه‌ها رو میاره که شما رو نبینه، بعد شما میبینی نه با شما نیومده، جای دیگه بوده. اینو میتونیم در مورد جواب به پیام و تماس هم بگیم که به پیام و تماساتون به موقع پاسخ نمیده، حتی اگه سرش خلوت باشه، که واقعا یکی از نشونه‌های واضح بی‌علاقگیه. یک جواب دادن به تماس یا یک پیامک فرستادن واقعا چقدر زمان میبره. کسی که براش اهمیتی نداره، حتی وقتش هم خالی باشه، نمیاد جواب بده. و طبق نظریه وابستگی از روانشناسی، افراد معمولاً به کسانی که براشون مهمه توجه میکنن. این توجه امروزه خب به همین پیام و تماس بیشتر خلاصه میشه و واقعاً اگر نخواد که جواب بده، تابلو هست، مشخص هست دیگه، یک لمس کردن گوشی، مگر مثلا سر کارش جایی باشه که باید گوشی ها رو تحویل بدن که اونها هم باور کنه یا آنتراکی دارن و گوشی رو تحویل میگیرن. پس این نشانه ها رو باید
جدی بگیری و خودتو نزنی به اون راه. اگر عاشق شدی، وابسته شدی، نباید غرق در این وابستگی بشی و چشمتو به حقایق‌ها ببندی. بهتره که نشانه‌های عشق رو بدونی تا اشتباه نکنی. اگه نشانه‌های عشق رو می‌خوای بدونی، این 2 تا ویدیو که جدیداً در موردش ساختم رو نگاه کن تا متوجه بشی که اون طرف که باهاش رابطه داری واقعاً شما رو دوست داره یا در پی چیزی دیگه‌ای کنار شماست. شما یک ابزاری کنارش، حالا هر ابزاری، نمیدونم داره چه استفاده‌ای می‌کنه از شما که کنارشی. دوست داره فقط تنها نباشه، دوست داره فقط یک نفر باشه که باهاش یه موقعی صحبت کنه، یا میخواد از رابطه با کسی دیگه‌ای فرار کنه، شما رو کنار خودش قرار داده، هر دلیل دیگه‌ای. به هر حال شناسایی نشانه‌های عشق برای شما سودمنده. بهتری که بدونین تا وقتتون رو هدر ندین. کلیک کنین و ویدیو رو تماشا کنین. اگر کانال رو هم ساب ندارین حتما ساب کنین تا به خانواده ما بپیوندین و هر روز بیشتر و بیشتر رشد کنیم و این خانواده رو بزرگتر کنیم. مرسی از همراهیت.